سلام و درود دوستان، خوش اومدین به این ویدیو. امروز اومدم بهتون وی پی ان خیلی خوب و خفن و با دانلود خیلی پایین 5000 تا کلا دانلود کردم. خیلی وی پی ان خوبیه. من تست کردم دیدم سرعتش فوق العاده است، روی همه اپراتورها میاره اوکیه. روی همراه اول، رایتل، ایرانسل همه چی میاره. مثلا اپراتورم که گفتم همین مخابرات و اینا رونم خوبه. اسم فیلتر شکنش هم فیلتر شکن پرسرعت تمسا هستش که اینو من لینک دانلودشو و لینک گوگل پلیش رو توی کانال تلگرامیمون که زیر همین ویدیو من میذارم تو کامنت اول شما وارد میشین و اینو اگه دوست داشتین توی کانال من دانلود میکنین، اگه دوست داشتین توی گوگل پلی دانلود کنید، هیچ فرقی نمیکنه. خیلی فضای راحتی داره، خیلی مینیماله. وقتی واردش میشید یه چند ثانیه وای میستید، بعد از اینجا کلی سرور داره که میتونید، البته به نظر من اگه بذارید رو حالت اتو خودش مثلا وصشه بهتره. کنید یه چند ثانیه وصل میشه به سرعت و تو این صفحه باید بمونه تا کامل اینترنت شما رو چک بکنه تا به پایین ترین پینگ به شما وصل شه. این که یه تبلیغ به من شد، تبلیغ رو رد کنم. خب این کنال بر ما کانکت شده، میریم توی اینستاگرام یه چک میکنیم ببینیم که سرعتش اونجا چجوریه. خب این که چه سرعت واقعا خوب و فوق العاده داره. تا دانلودش پایینه سریع دانلود کنید و استفاده کنید که اگر این زیاد بشه دیگه سرعتش میاد پایین، که سرعتش واقعا خوبه. همین توی یوتیوب هم یه نگاه میندازیم. توی یوتیوب هم که وارد شدین یه 10 ثانیه وایستین تمام ویدیوها رو برای شما میاره. خب می‌بینین که ویدیوها رو آوردش. یعنی باید اجازه بدین که سرور قشنگ لود بکنه و تمام ویدیو رو دیگه برای شما میاره. فقط یه 10 ثانیه وایستید دیگه تمام همه ویدیو رو میاره و بسیارم پایدار. من خودم دارم ازش استفاده میکنم. کلا هم 5000 تا دانلود بیشتر نداره. فوق العاده است. خب حالا میریم توی این چنل تلگرامی منه که من اسمش هم مینویسم. حالا اگرم توی دیسکریپشن گوشتم و نتونستیم بیاین اسمش رو مینویسم که راحت پیدا کنید و بیاین عضو شین اگه دوست داشتید. من اینجا بهترین وی پی ان رو رایگان با آپدیت و اینا قرار میدم. شما هر دوست داشتید میتونید بیاین مثلا آپدیت ابلیویون یا نمیدونم اوپن وی پی ان سرورش رو که ساختم برای تمام اپراتورات به غیر از مخابرات، یا مثلا هدیفای روی وارپ، البته وارپ رو هدیفای، تمام اینا رو من آموزش رو میذارم اینجا، میتونید ازش استفاده کنید. خب دوستان لایک یادتون نره، سابسکرایب هم بکنید، زنگوله بغلش هم بزنید که اگه من ویدیوی آموزشی کلا ویدیو در مورد وی پی ان میذارم دیگه گذاشتم اولین نفری باشید که با خبر میشنم این ویدیو رو ببینید.